بعضیا تصورشون از دولت آمریکا و رژیم آمریکایی یه تصور غلطی است. خیال میکنن اگر چنانچه دولتی خودش رو تسلیم کرد به اون رژیم بهره خواهد بود از اون. نه خیر. همینایی هم که در دنیا میبینید با آمریکا ارتباط دارند اما یه مقداری وضعشون بهتر هست، به خاطر این است که تسلیم نشدن. به هر اندازه‌ای که با آمریکا ارتباط داشته باشن و او دخالت کنه ضربه میخورن البته. اما اونایی که خودشون رو تسلیم آمریکا کردن و سیاست‌های آمریکایی رو پذیرفتن و زیر بار زورگویی‌های آمریکا رفتن، این ضربه خوردن. نمونهش کمپ دیویده که واقعا 30-40 سال اینا عقب افتادن. نمونهش رژیم پهلوی در کشور خودمون هست که کشور رو واقعا عقب افتاده کردن با تسلیم در مقابل سیاست‌های آمریکا. و روز به روز هم هرچه بگذره اینجور رژیم‌ها وابسته‌تر و گرفتارتر میشن. در مورد آمریکا سیاست ما یه سیاست حساب شده و مشخصی است و این سیاست با رفت و آمد اشخاص تغییر پیدا نمیکنه. حالا امروز انتخابات آمریکاست، بعضیا همینطور راجع به این که کی بیاد کی نیاد، اگه این بیاد چه میشه، اگه اون بیاد چه میشه. خب بله ممکنه حوادثی اتفاق بیفته، به ما ارتباطی نخواهد داشت. یعنی در سیاست ما هیچ تأثیری نمیذاره. سیاست ما حساب شده است، مشخصه و رفت و آمد اشخاص در او تأثیر نداره. منتها وضع خود اونا رو شما ملاحظه کنید، وضع تماشایی است. رئیس جمهوری که الان سر کار هست و انتخابات رو او بناست برگزار کنه، او میگه که این متقلبانه ترین انتخابات تاریخ آمریکاست. این رو کی میگه؟ این رو اون رئیس جمهوری میگه که خودش الان سر کاره و انتخابات رو او داره در واقع اجرا میکنه. میگه این متقلبانه ترین انتخابات تاریخ آمریکاست. اون یکی رقیبش هم در مقابل میگه که ترامپ قصد تقلب وسیع دارد. این دموکراسی آمریکایی اینه. دموکراسی آمریکایی است. خودشون درباره انتخاباتشون اینجور حرف میزنن. این نمونه ای از چهره کریه لیبرال دموکراسی در داخل خود آمریکاست. خب حالا قطع نظر از که کدام انتخاب بشن، ممکنه اون یکی انتخاب بشن که حالا امروز معلوم خواهد شد. لکن یک مطلب کاملا روشنه و اون انحطاط سیاسی و مدنی و اخلاقی رژیم آمریکاست. هر کدوم انتخاب بشن فرقی نمیکنه. انصافاً رژیم آمریکا به شدت دچار انحطاط سیاسی و انحطاط مدنی و انحطاط اخلاقی است. این تحلیل هم نیست. اینی که من میگم اینجور نیست که حالا تحلیل باشه. این رو خودشون میگن. این حرف سخنگویان خودشون و نویسندگان خودشون و صاحبان فکر از خود داخل آمریکاست. اونا این حرف رو میزنن. در این چند سال چند تا کتاب نوشتن با تیراژهای بالا در داخل آمریکا منتشر شده که بعضی پرده ها رو این کتابا بالا میزنن. یکی از این کتابا رو که به فارسی ترجمه شده بنده خوندم، پر از شواهد همین انحطاط. یعنی واقعا کسی اون کتاب رو بخونه اول تا آخر کتاب نشون دهنده انحطاط نظام سیاسی آمریکا با حرکات رئیس جمهور آمریکاست. این امپراتوری اینجوری دیری نخواهد پایید. این معلومه که وقتی که به اینجا رسید کار یک سیاست، کار یک رژیم، این دیگه خیلی عمر طولانی نخواهد کرد و منهدم خواهد شد. البته بعضیاشون هستن که اگر سر کار بیان زودتر منهدم میکنن، بعضی هستن که اگر سر کار بیان یه خود دیرتر ممکنه منهدم بشه. لکن به هر حال این حقیقت. خب دشمنیشون با ما هم به خاطر این است که ما سلطه ظالمانه اونها رو به رسمیت نشناختیم. یعنی چون زیر بار اونها نرفتیم، سیاست های اونها رو در منطقه
قبول نکردیم، چون سیاستشون نسبت به فلسطین رو رد کردیم، سیاست‌های ظالمانه اونا رو قبول نکردیم و اینا دشمنی با ما میکنن به خاطر این، و این دشمنی ادامه هم داره. تنها راه برطرف کردن این دشمنی این است که ما اینا رو مایوسشون کنیم، یعنی بایستی کار رو به جایی برسونه ملت ایران و دولت ایران و نظام جمهوری اسلامی که طرف مقابل مایوس بشه از اینکه بتونه ضربه اساسی وارد بکنه. باید قوی بشیم. اینجا مرکز مقاومت هست.